گزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و پروکورور گنرالی جمهوری تاجیکستان. این نامه دادخواهی مادر یکی از گمانبران آشوب در زندان خوجند است. مرافعه پسر مسعود صادقова و با دیگر گمانبران در بازداشتگاه رقم 2 خوجند ادامه دارد. مادرانشان میگویند آنها را به محاکمه فرزندانشان راه نمیدهند. روز دوشنبه که رفتیم میمونم میگویم مگر نه اجازه نه پدر و مادر با فقط ادوکتا میداره تمام. سببش هیچی نمیگو. دادخواهی زنان در ولایت سوغد نتیجه نداد. از این رو به دوشنبه آمدند. ما 6مین بار من خودم مکتوب با دستای خودم همین دستگاهی پرزیدنتی به آوره دادم. اینجا نتیجهش به مؤلف خبر داد. اونجا به میرد با همون و به قول وکی احمدکی پارینه. در سود عالی مکتوبم قبول کردن و فقط ساعت 3 بگویه که همین زنهایی که مهون عمدگی مادرانی که در فرزندشان در محبوس هستند سوشی استودند هم باشه ساعت 3 قبول دارند. به مثل هر مادر دیگر این زنان به اتهامی که به فرزندانشان اعلان کردند باوری ندارند و دادگاه عادلانه میخواهند. حالا خواهششان این است که رئیس جمهوری تاجیکستان به قضیه فرزندانشان رسیدگی کند. مقصد و مرام ما همین که یک بار جناب عالی کتی نزدیک واخوریم و همین درد دل ما گوییم که همین بیگناه فرزندای ما جزا نگیرن. اکش به زوری کرده است که من مثال که این کار نیستم. فقط یک گونه اوچه بگو پیش جناب عالی رو. علم بچه منم میخواد فقط جناب عالی برام یادم کنن ما این کار نیستیم حقیقت روی آبرو را. مفتشان میگویند که دلیل‌های ثابت دارند که این زندانیان در تشکیل آشوب مرگبار دست دارند. روز 11 مارس در بازداشتگاه خوجند پس درهای بسته مرافعه گمانبران شروع شد. در کرسی عیبدارشونده‌ها 30 محبوس نشستند. در آشوب شب 7 به 8 نوامبر سال گذشته 25 نفر از جمله 23 زندانی و 2 کارمند زندان کشته شدند. مقامات گفتند افراطیان می‌خواستند فرار کنند ولی حامیان حقوق میگویند بدرفتاری با زندانیان سبب اسیان شده است.